از ازل تا به عدم عشق بوده است، از عرب تا به عجم عشق بوده است. حکمت و فلسفه را گفتم علم، حکمت و فلسفه هم عشق بوده است. تو مگو مذهب خیام چی بود؟ مذهب اهل قلم عشق بوده است. کس نیاریست شمارد اختر، بیرون از قید و رقم عشق بوده است. عارف دفتر عرفان را شوست، آتش و دیر و حرم عشق بوده است. اولین حرف خدا عشق بوده است، آخرین حکم حکم عشق بوده است، عشق بوده است. به مانند دل خود دل نیابی، چو حولی پدر منزل نیابی. نشینی با خردمندان دنیا، به مثل مادرت عاقل نیابی. پشیمان گشته از دیروزم اکنون، لبم را از سخن می دوزم اکنون. همه سوزی دلم بیهوده بوده است، برای مادرم می سوزم اکنون. نمی یابی مرا از قعر دریا، نمی یابی مرا در روی دنیا. مرا گم کرده چون ذره ریگ، بر ریگستان بی پایان صحرا. ساعت خانه ما خوابیده است، مادرم بی ساعت، مادرم بی تقویم. گرهی تاب و تبش می داند، از رهی رفتن و باز آمدنی خورشید. گذری روز و شبش می داند. از رقم‌های زیادی موهوم، از حسابی همه سود و زیان. روز میلاد مرا می داند، ذاتن و فلسفه زندگی را می داند که برای دیگران زیستن است، بی ساعت، بی تقویم. به دلش عقربکی امید است، به دلش عقربکی امید است. ساعتی مادر من خورشید است، خورشید است. صدای تو پی علم ز قلب ریش می برد، چون نوشدارو می رسد زیانی نیش می برد. تو باورم نمی کنی صدا به پیش می برد، خیال بی صداییت مرا ز خویش می برد. کمال آشناییت خمار جاویدانه شد، جمال کبریاییت بهار پرجوانه شد. صدای تو به دفترم ترانه شد، فسانه شد. زوال خوش صداییت مرا ز خویش می برد. ز لحن تو یخی دلم هماره آب می شود، ز شهد واژه چیدنت دلم کتاب می شود. تمام شور و تلخا به من گلاب می شود، زوال خوش صداییت مرا ز خویش می برد. صدای توست یک بلا، لبان توست صد بلا. لبان توست یک بلا، ندای توست صد بلا. چنین بلا نمی دهم به خرمن و زر و طلا، خزینه صدای تو مرا ز خویش می برد. نفاست صدای تو مرا چه داغ می کند، خرابه های روح را شکفته باغ می کند. لطافت صدای تو مرا چه داغ می کند، نزاکت صدای تو مرا ز خویش می برد، مرا ز خویش می برد.